سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک بازی کمی متفاوت و کمتر شناخته شده در خدمت شما هستم. بازی جاکارو. بازی جاکارو بازی قدیمی هست، ولی نسخه‌ای که امروز اینجا قرار آنباکسش بکنیم محصول 2021 و در سایت بورد گیم گیگ امتیاز 7.3 رو داره و سختی 2. ولی خیلی به این عددها نمیشه اتکا کرد، به این دلیل که تعداد رای دهندگان خیلی اندک بودن. اون هم نه به این دلیل که این بازی محبوب نیست، بلکه ظاهرا اون کسانی که این بازی رو علاقمند هستن و پیگیری میکنن خیلی اهل سایت بورد گیم گیگ نیستن. همه ما منچ بازی کردیم و همه ما اعصابمون خورد شده که چرا 6 نمیاد. توی این بازی با یک منچ پیشرفته سر و کار داریم که تاس از اون حذف شده و به جای تاس شما از کارت استفاده میکنید. کارت های ورق معمول که هممون دیدیم. 13 تا عدد توی این بازی هست و بعضی از اونها فقط مهره شما رو به جلو میبرن و بعضی از اونها عملکرد خاصی بهتون میدن. مثلا میتونید مهرتون رو با مهره یکی از بازیکن‌ها عوض بکنید یا 4 خونه به عقب برید یا کارت یکی از بازیکن‌ها رو بسوزونید و در واقع یک نوبت بازی رو ازش بگیرید. به این ترتیب یک منچ با مقدار مناسبی استراتژی برای جمع خانوادگی که فوق‌العاده خوش میگذره. این بازی محبوب کشورهای حاشیه خلیج فارس است و شاید کاری رو که تخت نرد برای ما انجام میده این بازی برای کشورهای عربی انجام بده. بریم ببینیم داخل این باکس ناشناخته چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ باز کردن شیرینگ و جعبه بازی جاکارو. طبق معمول من از یه بخشی از جعبه اول شیرینگ رو باز کنم، بعد جعبه رو با شما به اشتراک بذارم. جعبه به نسبت بزرگی داره بازی. بسیار خوب. این هم از باکس بازی جاکارو. یه قسمتی از باکس یووی هست، شما میتونید ببینید. این از روی باکس در طرفین فقط به زبان در حقیقت عربی و انگلیسی اسم بازی رو نوشته. چیز خاصی نیست. در پشتش به 2 زبان انگلیسی و عربی چیدمان بازی در حالت 6 نفره گذاشته. بازی 2 تا 6 نفره است. این ورژنی که اینجا داریم آنباکسش میکنیم 2 تا 6 نفره هست. زمان 60 تا 90 دقیقه و مثبت 14 سال. خب بریم ببینیم که داخل این باکس چه چیزهایی هست، چه آیتم هایی هست. خب داخل درب باکس چیز خاصی نیست، میذاریمش کنار. خب یه اینزرت خیلی سفت و محکمی هست. 2 تا دفترچه اینجا داریم، یک دفترچه به زبان عربی و یک به زبان انگلیسی که توضیحات مختلف رو داده، از جمله از چیدمان، پایان بازی و نکاتی که باید در مورد هر کدوم از بازیکنان، در واقع هر کدوم از تعداد بازیکن‌ها اعمال بشه. و اینجا اون صفحه راهنمایی هست که به ما میگه که کدوم اعداد ویژگی خاصی دارن. عدد 1، 4، 5، 7، 10، 12 و 13 و ظاهرا 11. یعنی 1 و 11 هر دو یک عملیات رو انجام میدن ظاهرا. و جوکر، اینها کارت هایی هستن که عملکرد خاصی دارن و بقیه کارت ها صرفا فقط همون عددی که روشون نوشته شده توی بازی استفاده میشه. خب ما اینجا چند تا قطعه داریم. من اینا رو در بیارم از توی باکس. به نظر میرسه که خیلی باکس سفت و محکمی است. اینزرت خیلی درجه 1 داره تا اینجا، چیزی که من دارم میبینم. مجبورم به این طریق در بیارم کارتا رو. قطعات چوبی که کنار میگذارم و دونه دونه با شما به اشتراک میذارم و نشون میدم. اینزرت بازی بسیار اینزرت محکمیه، خیلی خیلی محکم. این هم داخل خود باکس. خب این رو بذاریم کنار. بیایم سراغ قطعات چوبی. 6 قطعه چوبی اینجا هست. من دوربین رو بیارم نزدیکتر که شما راحت‌تر ببینید. هر 6 قطعه در واقع یک طراحی رو داره. چوب بسیار بسیار با کیفیتی، همونطور که می‌بینید خیلی ترتمیز، خیلی نرم و روغن خورده، خیلی درجه 1. برش‌های کاملا دقیق، بسیار عالی، کیفیت خیلی خیلی خوبی داره. ضخامت خیلی عالی هم داره. 1 سانت هست فکر کنم ضخامتش و در مقایسه با کف دست من میتونید سایزش رو هم ببینید. خب برگردیم دوباره یه مقدار دورتر شیم به زمین تا من
به شما نشون بدم که چطور این قطعات کنار هم دیگه قرار میگیرن. یک فام و زبونه دارن این قطعات، به این ترتیب کنار هم دیگه قرار میگیرن. در بازی مثلا 4 نفره ما میتونیم به این ترتیب اینها رو کنار هم دیگه قرار بدیم و در واقع این زمین بازی 4 نفره رو درست کنیم. اگر بخوایم 1 نفر رو اضافه کنیم به راحتی میتونیم در واقع بازی رو به این ترتیب به یک بازی 5 نفره تبدیل کنیم و نفر ششم هم به همین ترتیب. خب البته هم که بعد یه مقدار اینها رو تنظیم کرد. خیلی خیلی کیفیت خوبی داره واقعا. همه برش ها، همه این در واقع ابزارهایی که اینجا خورده شده برای جای این مهره ها، همه چیز خیلی درجه 1 و عالی هست. همونطور که میبینید کناره ها، من میخوام به شما نشون بدم که اون حسی رو که من از این چوب ها میگیرم شما هم بگیرید. میبینید که خیلی خیلی چوب های نرم و عالی هستن. خب یک کیسه اینجاست که این کیسه به نظر میرسه باید آیتم های هیجان انگیزی توش باشه. روش نوشته جاکارو رو داره و قاعدتا مهره های بازی باید داخل این کیسه باشه. مهره ها گویی های خیلی سنگینی هستند. به نظر میرسه که حتی شیشه‌ای هستند. من به شما نشون بدم خیلی درخشان و عالی. یکشم افتاد. من تقریبا مطمئنم که اینها شیشه هست. هیچ چیز دیگه ای با این چگالی نمیتونه، یا من حداقل سراغ ندارم. به نظر تیله شیشه منتها خیلی خیلی درخشان، خیلی وزن عالی داره و از هر کدوم از رنگ ها 5 عدد داخل این کیسه هست که خب یه دونه قاعدتا به عنوان زاپاس گذاشته شده. تا اینجا راستش کیفیت فوق العاده عالی داره. من خودم فکر نمی کردم تا اینقدر کیفیت خوبی داشته باشه این بازی. خب و یک قسمت خیلی جذابی که این بازی داره کارتاش هست. در نسخه 4 نفره، در واقع بذارید من یکی رو باز کنم. در نسخه 4 نفره یک ست بایسیکل در واقع توی باکس هست به عنوان کارت بازی، ولی در این نسخه در واقع یک ست طراحی شده، در واقع باز طراحی شده مخصوص این باکس تعبیه شده که عملکرد کارت ها روش به صورت راهنما گنجونده شده و خب برای بازی راحت تر هست. بریم بازش کنیم ببینیم که خب این رو من به این ترتیب باز کنم. بسیار خب. چیزی که من انتظارش رو نداشتم اینه که این کارت ها جنسشون PVC است. همونطور که از صداش مشخص هست و از بافتش جنس PVC داره و فوق العاده کیفیت عالی داره. 2 دسته کارت در این باکس وجود داره چون بازی تا 6 نفر هست و همونطور که می‌بینید من بخوام طراحی نشونتون بدم، هر کدوم از عملکردها اینجا در واقع به عنوان راهنما نشون داده شده و جزء طراحی است. مثلا عدد 2 صرفا فقط همون 2 خونه شما مهرتون رو جلو میبرید. 3 احتمالاً همینطور. 4 عملکردی داره که اینجا هست. در ورق‌های معمولی شما در واقع 2 خال سیاه و 2 خال مشکی دارید که نهایتاً 4 شماره از 4 عدد از هر شماره رو به شما میده. اینجا هم در واقع از هر شماره ما 4 نسخه توی دست کارت داریم. جنسشون واقعاً عالیه. واقعاً کارت‌های با کیفیتی هستن. حتی در مقایسه با کارت‌های PVC هم جزو کارت‌های با کیفیت به نظر من به حساب میاد. شماره 8. طراحی هم به نظرم خیلی بامزه و جذاب، رنگبندی خوبی داره و میخوره به اون تم حالا خاورمیانه یا حالا به نحوی میشه گفت عربی میخوره طراحی. خالهای عکس در واقع مثل سرباز، بیبی و شاه در 2 رنگ مشکی و قرمز. بعضیشون عملکردهاشون فرق میکنه. اینجا هم 2 به 2 در واقع با تفاوت طرحی که روی کارت اومده این تفاوت رنگ رو در واقع جبران کرده.
مثلا بی به صورت مشخص عملکرد کارت های مشکی و کارت های قرمز فرق میکنه. اینجا ما 2 تا طراحی متفاوت داریم و 2 تا همونطور که در زمینه هم نقشا متفاوت هست که نشان از تفاوت عملکرد این 2 تا کارت میده. کارت کینگ و کارت جوکر. خب واقعا کارت فوق العاده بود. من سورپرایز شدم هم از کیفیت خود باکس، هم از کیفیت کامپوننتی که اینجا هست. همه چیز میتونم بگم در بهترین حالت خودش بود. بازم میخوام تاکید کنم که کارت ها حتی در مقایسه با کارت های PVC به نظرم جزو بهترین ها بودن. خود باکس ارگانایزر بسیار مستحکم و خوبی داره، همه چیز در جای خودش قرار میگیره و دیگه احتیاجی نیست که شما نگران به هم ریختگی باشید. من حالا این کارتم فعلا فقط اینجا قرارش بدم. رولبوک هم رولبوک خیلی ساده‌ای هست. این بازی میتونه واقعا لحظات خیلی مفرح و شادی رو برای شما ایجاد بکنه و بازی هست که کمتر شناخته شده، ولی من به شدت به شما پیشنهادش میکنم. اگر که تجربه این بازی رو دارید لطفاً در کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید و مثل همیشه خوب باشید.